فکر می‌کنی سریال‌ها و فیلم‌های امروزی پر از خشونت و خونریزی و خیانت و رازهای خانوادگی هستند؟ میدونی اولین بار کی اینجور داستان‌ها رو نوشته و معروفشون کرده؟ امروز میخوام 3 نمایشنامه از یونان باستان، روم باستان و قرون وسطی بهتون معرفی کنم که توش پر از داستان‌های عشق و خیانت و خونریزی و یه کمی هم طنزه. سلام، من مهیم. اینجا راجع به تئاتر براتون صحبت میکنم. یه مجموعه ویدیو دارم به اسم داستان‌های تاریخ تئاتر که راجع به تاریخ تئاتر جهان از اول تا الان دارم صحبت میکنم. از اونجایی که قسمت آخری که از این مجموعه منتشر شده راجع به قرون وسطی بوده، تصمیم گرفتم که یه ویدیو راجع به چند تا نمایشنامه‌های مهم این 3 دوره تاریخی، یعنی یونان باستان، روم باستان و قرون وسطی، چند تا نمایشنامه معرفی کنم و راجبشون براتون صحبت کنم. راستی من توی این ویدیو داستان کامل همه این نمایشنامه رو تعریف میکنم و یه جورایی اسپویل داره، پس از الان ازتون معذرت میخوام. ولی خب پیشنهاد میکنم که حتما نمایشنامه ها رو بخونین، چون که خوندنشون اصلا یه حال و هوای دیگه ای داره تا کلا داستان کلیشون رو دونستن. خب بیاین سفر کنیم به یونان در حدودای سال 400 قبل از میلاد مسیح. ملکه و شاه شهر تب تصمیم میگیرن که بچه دار بشن و ملکه باردار میشه و یه روزی یه پیشگو میاد بهشون میگه که عاقبت این بچه اصلا خیر نیست، به خاطر اینکه قراره پدرشو بکشه و با مادرش عروسی بکنه. از اونجایی که این ملکه و شاه خیلی شوک زده میشن، ولی خب چون تکنولوژیش نبوده که بچه رو سقط کنن، وقتی که بچه به دنیا میاد این بچه رو میدن دست یه چوپونی که ببره توی صحرا و ولش کنه تا بمیره. ولی خب چوپان این کارو نمیکنه و به صورت معجزه آسایی این بچه نجات پیدا میکنه و به فرزندخوندگی شاه کرینت در میاد. اسم این بچه رو اودیپ میذارن و سالها میگذره و این بچه بزرگ میشه و خیلی قدرتمند میشه. یه روزی یه پیشگو میگه که ببین تو قراره پدرت رو بکشی و با مادرت عروسی بکنی. اودیپ هم چون میخواسته از این سرنوشت فرار بکنه، اون شهر کرینت رو ترک میکنه و به سمت تب میره. توی راه با یه پیرمردی دعواش میشه و اون پیرمرد رو میکشه. میره جلوتر و به شهر تبای میرسه. یه موجود افسانه‌ای میبینه که سرش انسان بوده، بدنش شیر بوده و بالهای عقاب داشته و خیلی عجیب بوده. ما توی فارسی بهش میگیم ابوالهول، ولی توی انگلیسی بهش میگن اسفینکس. و این یک موجود افسانه‌ای در یونان بوده که فقط توی این نمایشنامه نه، توی خیلی داستان‌های دیگه هم اومده که نگهبان شهر تبایی بوده و یک معمایی رو طرح میکنه که اگه اون آدم بتونه اون معما رو جواب بده میتونه وارد شهر بشه و اگر نتونه این موجود اون آدم رو میکشه، یعنی هیچ راه برگشتی نداره. در واقع معمایی که برای اودیپ طرح میکنه اینه که اون چه موجودیه که صبح 4 تا پا داره، ظهر 2 پا داره و شبا 3 تا پا داره. و اودیپ هم خیلی راحت جواب میده که انسان، به خاطر اینکه وقتی که بچه است 4 پا راه میره، وقتی که بزرگ میشه 2 پا راه میره، وقتی هم که پیر میشه با عصا راه میره که میشه 3 پا. و چون که جواب درست رو میده میتونه وارد شهر بشه و مردم خیلی حیرت زده میشن از این هوش و استعداد و خیلی خوشحال میشن و از اونجایی که شاهشون رو از دست داده بودن و این استعداد و قدرتمندی اودیپ رو میبینن، اون رو میشونن روی تخت پادشاهی و پادشاه شهر تبش میکنن و با اون ملکه هم ازدواج میکنن. و قاعدتا تا الان حد زدین که اون مردی که تو راه کشته بوده پدرش بوده، پدر واقعیش، و این ملکه هم که باهاش ازدواج کرده مادرش بوده. ولی خب اودیپ اینا رو نمیفهمه تا سالها بعد
که طاعون وارد این شهر میشه و مردم از خدایانشون درخواست کمک میکنن و از معبد آپولون یه پیامی میرسه که باید آدم گناهکار از این شهر بیرون بره و کلاً حذف بشه. آپولون در یونان خدای پیشگویی و درمان بیماری و رقص و تیراندازی و خورشید و نور و خیلی چیزای دیگه بوده. راجع به خدایان یونانی توی اون قسمت تا در یونان باستان صحبت کردم که اگه دوست داشتین حتما برین ویدیوش رو ببینید. خلاصه یه پیشگویی به میدون میاد و میگه که اودیپ اون کسیه که گناهکاره، چون که پدرش رو کشته و با مادرش عروسی کرده. اودیپ هم خیلی ناراحت میشه و چوپان رو میگه بیاد، از چوپان سوال جواب میکنه و در نهایت چون نمیتونه این رو تحمل کنه میره تو قصر رو چشمای خودش رو کور میکنه و از اون طرف هم زنش یا مادرش همون ملکه یوکاست خودش رو میکشه. اسم این تراژدی که براتون تعریف کردم اودیپ شهریار یا اودیپوس رکس هست که آقای سوفوکل در سال 429 قبل از میلاد مسیح این نمایشنامه رو نوشته و برای اولین بار در یونان به اجرا برده. این نمایشنامه از سگانه افسانه های تبای هست که اولینشون همین اودیپ شهریار، دومینشون اودیپ در کولونوس و سومیش آنتیگونه هست که دومی در ادامه همین داستانه، یعنی چه اتفاقی برای اودیپ میفته، و سومی آنتیگونه داستان دختر یا خواهر اودیپه. افراد زیادی در طول همه این سالها این نمایشنامه رو آنالیز کردن، خیلی راجبش نقد کردن، خیلی راجبش صحبت کردن. فکر می‌کنم یکی از معروف‌ترینش توی روانشناسی آقای فروید بوده که یک مشکلی رو گفته به نام عقده اودیپ که برای پسران هست. یا مثلا توی فلسفه که ما نمیتونیم از سرنوشتمون فرار کنیم و ما فقط یک بازیگر هستیم که خدا برامون یک داستانی رو نوشته و ما فقط داریم اجراش میکنیم. یعنی توی فلسفه هم خیلی موضوع باز هست و خیلی راجبش نظر میدن. ولی خب من خیلی نظر خاصی راجبش ندارم، فقط میخواستم بگم که من یه قسمتی از این نمایشنامه رو توی همون ویدیو تئاتر در یونان باستان خوندم که بهتون پیشنهاد میکنم اگر دوست داشتین 3 دقیقه اول اون ویدیو رو حتما تماشا کنید. دومین نمایشنامه از نمایشنامه نویس و فیلسوف معروف رومی سنکا هست که خیلی تحت تاثیر نمایشنامه‌های یونانی بوده. کلاً اگه نمایشنامه‌هاشو برین ببینیم بیشتر از روی نمایشنامه‌های یونانی برداشته، مثل اودیپ، آگاممنون، مدعا، اینا خیلی نمایشنامه‌ها شبیه یونان بوده. و این داستانی که الان میخوام براتون تعریف کنم، داستان این نمایشنامه‌ای که میخوام تعریف کنم که اسمش فدرا هست، خیلی آشناست برای من و حالا الان که تعریف کنم متوجه میشین چرا. فدرا همسر تسئوس، قهرمان یونانی بوده که یه روزی عاشق پسر خوندش میشه به نام هیپولیتوس. هیپولیتوس هم چون خیلی پسر پاک دامنی بوده و کلاً به عشقای زمینی هیچ اعتقادی نداشته و کلاً فقط خدایان رو میپرستیده، وقتی که فدرا کنیزش رو میفرسته که ابراز عشق غیر مستقیم بکنه، هیپولیتوس کاملاً رو رد میکنه. فدرا هم چون ولکن نبوده میاد و خودش رو خیلی مظلوم نشون میده و میگه که هیپولیتوس به من تجاوز کرده. وقتی که تسئوس همسر فدرا این موضوع رو میفهمه خیلی خشمگین میشه از پسرش و نفرینش میکنه و از خدای دریاها پوزیدون میخواد که انتقامش رو بگیره. و یه روزی هم که هیپولیتوس رفته بوده با عرابش به سمت دریا، یه غول دریایی بیرون میاد و اون رو میخوره و غرقش میکنه. مدت‌ها بعد که مشخص میشه که این داستان ساختگی بوده و فدرا در واقع ساخته این رو، خیلی از روی شرمساری از همسرش خودش رو میکشه و کلاً داستان تموم میشه.
البته بگم که نمایشنامه‌های رومی کلاً به طور کلی یه ذره دارکتر و خونین‌تر بودن. یعنی فکر می‌کنم که این داستانی که حالا من تعریف کردم شاید یه ذره سافت باشه، ولی در کل توی اجراهاشون چیزی که مشخص است اینه که خیلی خونین و خیلی بزرگ و خیلی اغراق شده تر بوده از نمایشنامه‌های یونانی. و اینکه خب حالا اگر سوال براتون پیش بیاد که چرا نمایشنامه نویس معروف رومی سنکا اومده این نمایشنامه یونانی نوشته، باید بگم که من توی ویدیو داستان‌های تاریخ تئاتر توی قسمت تئاتر در روم باستان اینو توضیح دادم که انواع اجراها در روم باستان چه شکلی بوده و چرا به یونان وصل بودن. خب حالا چرا انقدر داستان آشنا بود؟ شما یاد داستان یوسف و زلیخا ننداخت؟ منو حتی یاد داستان سودابه و سیاوش هم انداخت توی شاهنامه. برای اون کسایی که داستان سیاوش و سودابه رو نمیدونن، به طور خلاصه بگم که سودابه زن کیکاووس شاه بوده که حالا این داستان ازدواجشون هم خیلی داستان جالبیه، به نظرم حتما سرچ کنید بخونید. عاشق فرزند خوندهش یعنی سیاوش میشه که فرزند کیکاووس شاه بوده ولی از یه زن دیگه، و عاشقش میشه و خیلی بهش ابراز علاقه میکنه، ولی سیاوش که نمیخواسته پدرش خیانت کنه کاملا ردش میکنه و نمیپذیره این عشق سودابه رو. و وقتی که سودابه میره و به کیکاووس شاه میگه که آره سیاوش به من نظر داره، کیکاووس شاه یه برنامه را میندازه که اگه سیاوش از یه آتیش خیلی بزرگ رد بشه یعنی گناهکار نیست، و اگر که توی آتیش بسوزه گناهکاره. و خب این داستان به خوبی تمام میشه به خاطر اینکه سیاوش از اون آتش رد میشه و چون گناهکار نبوده و خب سودابه هم خیلی دیگه رسوا میشه برای هم، ولی خب آخر سر خودشون نمیکشه. و حالا داستان یوسف و زلیخا هم تقریبا تو همین داستان بوده، یعنی زلیخا میخواسته یوسف نمیخواسته. حالا یه سری داستانهای هفته رو اینها داره، ولی خب آتیش و کشت و کشتار نداره به خاطر اینکه یوسف پیامبر بوده قاعدتا. حالا من کاری به این داستانا ندارم، نمیدونم که دقیقاً کدوم یکی از این داستانها قدیمی تره، اصلا سورسشون از کجا اومده و کدوم یکیشون اصلی تره، اوریجینال تره. ولی چیزی که برای من خیلی جالبه اینه که ما الان میگیم که مثلا داستان‌های عاشقانه، فیلم‌ها، سریال‌های عاشقانه خیلی تکراری شدن، ولی خب جالبه که توی زمان باستان هم یه پلات داستانی توی چند تا مثلا ریجن مختلف توی مناطق مختلف همون پلات ولی حالا با شخصیت‌های مختلف تکرار شده و خیلی بر من این جالبه و خیلی منو به شک میندازه که شاید اصلا اصل همه این داستان‌ها یکی بوده و فقط توی مناطق مختلف روایت‌های مختلف داشته و فقط هم برای همین روایت نبوده، برای همین داستان نبوده. خیلی داستان‌های دیگه حتی از قرآن، انجیل یا جاهای دیگه شاهنامه میشنویم که داستانشون خیلی مشابه یک داستان دیگه است در یک منطقه دیگه که خب به نظرم خیلی جالبه. حالا اگه شما داستان، کتاب یا فیلم و سریالی میشناسین که همین پلات دقیقاً همین پلات عاشقونه تکرار شده بود، حتما برام توی کامنت ها بنویسید. نمایشنامه بعدی یه متنی هست از قرون وسطا. من توی ویدیو تئاتر در قرون وسطا گفتم که یه راهبه خانم به نام روزویتا در قرن 10 میلادی در شمال آلمان 6 تا نمایشنامه کمدی مذهبی نوشته که الهام گرفته شده از کمدی های رومی، مخصوصا ترنتیوس که نمایشنامه نویس معروف رومی بوده. یکی از معروفترین نمایشنامه از بین این 6 تا نمایشنامه های خانم روزویتا یه نمایشنامه هست به نام دولچیتیاس که ماجراش در زمان امپراتوری روم هست که امپراتور دیوکلیسین عاشق 3 تا خواهر مذهبی مسیحی میشه به نامهای آگاپه، ایرنه و کیونیا که آگاپه به معنای عشق بوده، ایرنه به معنای صلح و
کیونیا به معنای خالص بودن و چون این خواهران مسیحی بودن و به خدای یگانه اعتقاد داشتن، قبول نمی‌کنن که حجاباشون رو بردارن و به خدایان رومی اعتقاد داشته باشن. و خب امپراتور هم یک نفری رو به نام دولچیتیاس مأمور میکنه که این 3 خواهر رو مجازات کنه. دولچیتیاس وقتی که این 3 خواهر رو میبینه خیلی خوشش میاد و از زندان اونها رو میفرسته به آشپزخونه که ازشون بازجویی کنه. حالا چرا آشپزخونه؟ چرا بازجویی؟ خودتون میتونید حدس بزنید چرا. خلاصه این 3 خواهر خیلی دعا میکنن و از خدا طلب کمک میکنن و اتفاقا جوابم میده. وقتی که دولچیتیاس میاد توی آشپزخونه اینا قایم میشن و دولچیتیاس به طرز جادویی فکر میکنه که قابلمه ها و مایتابه های آشپزخونه این 3 خواهر هستن و شروع میکنه باهاشون که معاشرت فیزیکی داشتن و از اونجایی که قابلمه ها کثیف بودن، وقتی که معاشرتش تموم میشه و میاد بیرون از آشپزخونه، همه فکر میکنن یه دزده یا یه غول سیاه کثیفه و شروع میکنن به زدنش. تا اینجا قسمت طنز ماجرا بوده و از اینجا یه ذره تراژدی میشه، چون که 2 خواهر رو از این 3 خواهر توی آتیش میندازن به خاطر کاری که کردن و 3 هم چون که ول نمیکنه و شل نمیکنه که بیخیال بشه میفرستنش به روسپیخونه. توی راه خیلی دعا میکنه، از خدا طلب کمک میکنه و اتفاقا بازم جواب میده و یهویی ناپدید میشه. البته بعداً سربازا اون رو پیدا میکنن و میکشنش. ولی خب شاید باور نکنید از دیدگاه خانم روزویتا این نمایشنامه خیلی خوب تموم شده، خیلی پایان تراژدی نداشته، اتفاقا خیلی پایان درست و خوشحال کننده ای داشته، به خاطر اینکه در اون زمان فکر میکردن که ما به این دنیا اومدیم که آزمون و خطا کنیم و بمیریم و تازه وارد زندگی اصلیمون بعد از مرگ بشیم. پس در نتیجه به غیر از حالا این پیامی که ایمان بر قدرت و شهرت خیلی برتری داره، این پیام رو هم داره که ما اگر بمیریم اتفاقا یه کار درستی کردیم، خیلی خوبه که بمیریم. حالا شما اگر که داستان یا فیلم یا سریالی میشناسین که تقریبا تو همین داستان باشه، توی کامنت ها برام بنویسید. البته قاعدتا شاید نمونه مسیحیشو نشناسیم ولی نمونه ایرانیش احتمالاً هست. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. حتما نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسین. اگر نمایشنامه دیگه از این 3 دوران مخصوصا یونان و روم میشناسین و خوشتون میاد، حتما توی کامنت ها بنویسید داستانشو و با بقیه به اشتراک بذارین. و همینطور اگه خوشتون اومد از این ویدیو حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. منتظر قسمت‌های بعدی این مجموعه حتما باشید. این ویدیو رو با دوستای تئاتریتون هم به اشتراک بذارین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.